صابر ملیکوف راننده مسافربر است. او با ماشین کهنه خود نیم شهر را در یک روز طی می‌کند. این راننده جوان از جاده‌های بدصفت شکایت دارد و میگوید که بعد از زمستان قحطان راه‌های پایتخت طوری شدند که گویا از آنها تنگ گذشته باشد. من از بهار سر نشد انشالله مجبورم که $150 دیگه کم از $150 با در خدمات صرف کنیم. شکایت از جاده‌های خراب این موضوع گفتگوی همه راننده‌های کشور است. چرخ‌های شکاف، شینه‌های تحریف شده، دیسک‌های کج و کلیپ. راننده‌ها سوال می‌کنند که آیا این خسارات آنها را کی پرداخت می‌کند؟ بعضی راننده‌ها چرخ‌های ماشین خود را بارها عوض کردند. خیابان‌های صدرالدین عینی، شیرازی، ترسونزاده، قره‌بایف، رسولوف، کرموف، تیتوف، شاتیمور، اسماعیلی، سامانی. در همه این خیابان‌ها چاله یا چقری‌های به اندازه 15-20 سانتی متر پیدا شده است. تنها راه پروتکلی یا گذرگاه ماشین‌های مقامات از فرودگاه تا دانشگاه اگرری که چند پیشتر تعمیر شده بود از تأثیر سردی‌ها ایمن مانده است. در شوروی خیلی اوجا روی تکنولوژی میکردن. خطرشون پیدا شدند او گرفته توزیع میکردن او را در اونجا بیتون میریختن. تو ریاست استادواری راههای نوحه‌های شهر او باید که وقتش نمورا تعمیر میکردن. در همین حال با فرارسی روزهای روشن‌تر تعمیرگران راه کم و بیش به کوچه برآمدند. خدمات راهسازی به پر کردن چاله‌ها یا چقری‌ها شروع کرد. آنها معمولاً از ریگ استفاده میکنند. آنها میگویند این یک تدبیر موقتی است و به زودی راهها منفرش خواهند شد. همین روزا در 4 تا همین زیلوی سمنسوال 4 تا تکنیک داریم. همین 4 تا تکنیک را پر کرده با همین راه را تعمیر کرده. شریان عمومی حمل و نقل در دوشنبه چیز بیشتر از 700 کیلومتر است. فرش بنیادی جاده ها از زمان شوروی به میراث مانده است. به گفته کارشناسان شهرداری به راههای حاشیوی چندان توجه نمی کند. مقامات بیشتر در غم راههای پروتکلی اند که کاروان ماشین های رئیس جمهور و مقامات بلندپایه دیگر از آن عبور می کند. برای چی راهها به این حالت امروز قرار گرفتند؟ از جانب ساختارهای ناحیوی ریاست‌های استفاده بری راههای ناحیه‌ها در یک شبانه روز تا 3-4 مرتبه راهها کارکرد شدند با موادهای اینرتی و بر اثر آن راهها به این حالت آمدند. کارشناسان میگویند که به مراتب پارگی کردن جاده ها علاجی کار نیست. راهها به ترمیم بنیادی نیاز دارند. کارشناسان ساحه میگویند خراب شدن جاده های پایتخت به راهبندان منظم در شهر باعث شده است. کوچه شهر که قطعا 30 ساله قریب سال شده خیلی کوچه ممکن زیاد شده باشن او را تعمیر کرده نیستند. این وضعیت بحرانی مقامات را به اندیشه و دریافت حل مشکلات وادار کرده است. شهرداری دوشنبه 3 سال اخیر سالهای بهبود بخشیدن به جاده‌های واقع در حاشیه پایتخت اعلام کرده است. بیش از 220 میلیون سومانی مبلغ‌های بودجه شهر دوشنبه برای از نوسازی، تعمیر جاری یا تعمیر کپیتالی 16 کوچه های علادی شهر دوشنبه جدا کرده شده است. اما راننده ها از آن نگرانند که ساختمان جاده ها در مسئولیت کی خواهد بود، زیرا در نهایت امر خرج بازساخت از جیب آنها پرداخت می شود. راننده ها پیشنهاد دارند که در بازساخت راه ها از فناوری های زمانوی بنیاد جاده ها استفاده شود تا به گرما و سرما تاب‌آور باشند.